سلام، امیر هستم. امروز با آقای تور اینجا اومدیم یه پروداکت جدیدی اومده به اسم پر. میخوایم امتحان کنیم و ببینیم چیه و به چه دردی میخوره. Hi Tour, can you tell me what's Pre? Well, Pre is a unique mineral spray that affects your blood instantly. اوکی، من ازشون پرسیدم که پری چی هستش. ایشون میگن که یه دونه اسپری مواد معدنیه که خیلی سریع توی خون اثر میکنه. How does it work? What's the benefit of using Pre? When Pre enters into your body, it affects your blood instantly. اوکی، من ازشون پرسیدم که چطوری روی خون عمل میکنه. میگه از وقتی که استفادهش میکنید به سرعت و به طور دائم توی خون اثر میذاره. What is the benefit of using Pre? Well, you will get better circulation because it affects your bloodstream. You will get more oxygenation. You will get better stamina and also better restitution after exercise. من ازشون پرسیدم که چطوری رو خون چه اثری داره. میگه بهتره برای گردش خون، بهتره اکسیژن بهتری توی بدن ترانسفر میشه و what was the last one? Better sleep. خواب بهتر. Who can use the Pre and how can we use it? Dosage and stuff like that. Everybody can use Pre, young, old, and in between. So it's a product for everybody. You use it 3 to 4 times a day, and it lasts for about 3 to 5 hours when you use it. من ازشون پرسیدم که چجوری میتونیم مصرف کنیم و چه کسایی میتونن اینو مصرف کنن. ایشون گفتن که فرقی نمیکنه، جوونا، پیرا، حتی کسایی که بین این ایج هستن، بین این سن هستن میتونن مصرف کنن. طریق مصرفش اینه که 3 تا 5 بار در روز، هر بار 3 تا 5 اسپری. هر بار که شما اسپری میکنید تقریبا 5 ساعت 3 تا 5 ساعت توی خون میمونه و باعث میشه خون گردش خوبی داشته باشه توی بدن. What we're gonna do is you're gonna take my blood and we're gonna see how does it work. Yes, we are. الان میخوایم خون منو بگیریم و ببینیم که قبل و بعد از استفاده اسپری خون من چجوریه، قبلش و بعدش. امیدوارم که راضی باشید. Okay, so now we're going to do the test. تست رو الان میخوایم انجام بدیم. I'm going to prick you in your finger, and I'm not going to use any alcohol to clean it because that will ruin the blood. Okay. الان میخواد آزمایش بگیره که هیچ الکل استفاده نمیکنه چون خون رو خراب میکنه. الان من باید بگم او. So I'm using the blood to clean the spot. اوکی، خون استفاده میکنه که جای خون رو تمیز کنه. که الکل نزنه، که خون رو خراب کنه. باید طبیعی باشه. And it doesn't matter where I take this sample. فرق نمیکنه از کجا خون رو بگیره. All the blood in your body has passed your heart within 3 minutes. همه خون تو بدن در عرض 3 دقیقه از قلب رد میشه. So this is a reflection of how you've been treating your body. That's what we're going to see now, and we're going to see how your lifestyle affects your blood. That's what we're going to see now. الان میخوام ببینیم که خون من چجوری خونم رو به اصطلاح نگه داشتم یا باش چیکار کردم و الان اثر در واقع سیستم زندگی من که چجوری میخورم یا چجوری میخوام یا کلا توی خونم الان معلوم میشه. And then we're going to use the spray, and then we're going to wait for 3 to 5 minutes and see if it changes what's the state of your blood. Okay. الان بعد از اینکه اون نشون داد که به چه شکلی هستش، من اسپری رو میزنم. 3 تا 5 دقیقه صبر میکنیم تا ببینیم که چجوری روی خون من اثر میکنه. Okay, so let's get to it. الان استارت میکنیم که ببینیم چطوره. الان خون رو گرفته، میخوایم ببینیم که خون من به چه شکلیه. Okay, so let's see what it looks like inside of you. میخواد الان ببینه که داخل من چجوریه خونم. So here we see your red blood cells. All of these are your red blood cells. اینا تمام گلوبولای قرمز خون منه. And then we can scan a little around to have a look and see what the status of your blood is. And what we can... یکم پایین بالا میکنه که ببینه چجوریه خونم.
And you can see that many of them are white. همینطوری که می‌بینید وسط خیلی از گلوبول‌های قرمز هم سفید رنگه. And that's an indication that you are dehydrated. این نشون میده که من آب بدنم کمه. And you see also they are sticking together like this. من نگاه می‌کنید که خیلی‌ها چسبیده به هم. You see it here, 2 and 2 and که می‌بینید اینجا 2 به 2 با هم چسبیده یا بعضی جا 3 تا با هم چسبیده. And that is a sign of free radicals. این به خاطر رادیکال‌های آزاده که وجود داره. منفی و مثبت میشه گلوبول‌های خون و میچسبه به هم. And here you also actually see a white blood cell. This is a white blood cell. And you also see these red ones. And they're supposed to be completely round and no miscoloration or changing of shape. And they're supposed to be separate. اینجا گلوبول سفید رو می‌بینیم و اون گلوبول‌های قرمز باید رنگشون یه دست باشه، وسطش سفید نباشه و فرمشون به یه شکل باشه و به هم نچسبیده باشه، هر کدوم برای خودشون سوا باشه. So now we got a fairly good picture of what your status is. So now we're going to see if pre is able to change this. الان می‌بینیم که تصویر خوبی از خون من گرفته و می‌خواد ببینیم که پری می‌تونه کاری باش بکنه یا نه. So then you can just take 4 sprays in your mouth. And just hold it there and just let it work inside your system. That's one flavor. I would like you to test another one as well. This is just a different flavor. خیلی خوشمزه بود. So it's very nice and tasty as well. این مزه نعنا بود. خیلی خوب بود. خیلی راحت، یعنی اذیت نمی‌شد. So now we're going to wait for a couple of minutes just to let this start to work in your system, and then we're going to do another blood test of you, and then put it here and see if we see any changes. الان یه خورده صبر می‌کنیم که ببینیم که این اسپری اثر کنه، دوباره خون منو میگیره که ببینیم فرقی کرده یا نکرده. اوکی، الان خون منو گرفته، تو میکروسکوپ گذاشته، بعد از 5 دقیقه خیلی هیجان انگیزه ببینیم چی شده. Okay, so let's see. Now 5 minutes have passed, so let's see what's happened, if it's done anything with your blood. So here we see your red blood cells again. And now you see they're not sticking together. They are completely round and no miscoloration. الان این خون منه، اون عکس قبلی که دیدین با این همه فرق رنگ، تغییر رنگ ندارن، رنگشون یه دسته، همه گرد و مناسبن، هیچ کدومشون هم اگه نگاه کنید به هم نچسبیده. قبلا 2 تا 3 تا به هم چسبیده بود. خیلی جالب. So it went from this اینجوری بود قبلا to this الان اینطوری شده. in 3 to 5 minutes. 5 دقیقه. خیلی جالب. So it's a very simple question you can ask yourself. Do you think my body is better off having this blood than having this blood? خیلی یه سوال خیلی ساده‌ایه که میتونی از خودت بپرسی، بهتره که این خون رو داشته باشم یا اون خون رو داشته باشم. مسلماً اینو دیگه. This says all. Picture just says 1,000 words. من فکر می‌کنم that's the reason that it works for the concentration, transfer the mineral foods and transfer the oxygen and stuff like that. It goes easier, right? Correct. Yeah. Because your blood is in optimal state, now they can perform their task. Now they can do what they're supposed to do. الان سلولای خون به صورتی که کاری که باید انجام بدن به راحتی انجام میدن. رسوندن خون، رسوندن اکسیژن، رسوندن مواد غذایی به سلولای بدنه و میبینید همینطوری تو عکس که خیلی جالبه. And maybe the biggest change is when you see the past picture is that you see all of them are dehydrated and sticking together, and now they are all hydrated and not sticking together. چیزی که خیلی جالبه و فرقی که زیادی که داره تو عکس قبلی که دیدین، همه کمبود آب داشتن
و به هم چسبیده بودن، ولی الان می‌بینید که کمبود آب ندارن و به هم نچسبیدن. And in the smallest blood veins in your body, the blood cells, they go one by one after one another. In the brain, in the muscles, in the organs. و این چیز جالبی که درباره این حالت پیش میاد اینه که توی رگ‌های خیلی نازک بدن، توی مغز و قلب، اینا دونه دونه پشت سر هم رد میشن، به هم نچسبیدن که به سختی رد بشن. و اینو واقعا جدی میگم، از وقتی که این اسپری معنا زدم احساس میکنم خیلی بیدارترم، یعنی هم بهتر میبینم هم احساس بیداری بهتری میکنم. خیلی جالبه. So it's quite exciting to see how 4 simple sprays can make that of an impact of your body. خیلی هیجان انگیز و جالبه که یه اسپری کوچیک با 5 تا اسپری میتونه چیکار بکنه توی خونه و توی بدن. ببینید که همه شکلشون دایره‌ایه، یه دست رنگشون هیچ کدومشون هم به هم نچسبیدن. حالا من اینو از رو اکسپریانس تجربه خودم میگم، وقتی خون آدم به این شکل باشه، موقعی که ورزش میکنی اکسیژن بیشتری به عضله میرسه و باعث رشد بهتر عضله هم میشه، باعث میشه هم رشد عضلات بهتر بشه، هم اکسیژن بیشتری برسه و هم مواد معدنی بیشتری به عضله برسه.